الان من دیروز و امروز داشتم اونجا اون دیوار سبز رو تعمیر میکردم. دیواری که با درختها و تمشک و چیزای روند درست کردیم و زمین رو شخم میزدم. الان اومدم از اینجا رد بشم دیدم ای بابا اینجا هم کار داره. اینو گفتم چون قراره نظر شما رو جلب کنم به کار در دیوار رونده. به جای این کارا خوبه یه دوتا هندونه بکنیم بریم نهار رو بخوریم و من بیام اون فواره رو بهش وصل کنم. من فواره رو ازش در آوردم برای اینکه با اون فواره هم به این گلا آب میداد هم به علفا آب میداد و من علفایی رو که پریروز کندم زدم اینا مشخصه زدم الان دوباره در اومد، ولی چون وقتمو میگیره این کار مجبورم مجددا فواره رو وصلش کنم. هندوانه رو بکنیم بریم. همه چی فقط این چی لباس خفنی پوشیدم دقت کردید؟ لامبادا بدونی برای چیه؟ اینکه خنک باشه. ببین همین به من میچسبه، با اینکه اینقدر گشاده به من میچسبه. مجبورم آستین بلندم بپوشم که آفتاب این پوست ظریف و سفید نحیف منو سیاه نکنه، زشت نکنه.
استیم بلند کشیدم. چرا که نه؟ بیایید بیایید تا تو اونجا بمون، تو میای اینا رو لگد میزنی. این بچه فیلم بردار همچنان که نق میزنه همچنان اینجا بیاد همه رو لگد میزنه. هوی بس این دیگه بزرگترینشونه. او مای گاد، او مای گاد. میخوام امروز جشن هندونه بگیرم و 2 تا میکنم، برای اینکه اینا زیادم بمونه توی آفتاب میمونه، زیادی رسیده میشه و از تو میپکه. میکنیم تو اتاق میذاریم، تو سایه میذاریم. چی صدایی میده؟ انگار توی بادکنک آب ریخته باشی. بازار میره هندوانه بخرید این یادتون باشه. نگاه صدای یه بادکنک، یه تبل پر آب باید بده. یک عدد دیگه هندوانه، یکی گردکه. اینم بره توی بغل. یا علی پیشکا پیشکا زنانه در باز کن، زنانه در وا کن تا بگم عاشقتم، متصابت میکنم لایقتم. ای نزی جون من دلم تنگ برات نزی جون. بیا چه هندوانه تر باوردیم من. بیا بیا جشن هندوانه امروز داریم. کیشا هندوانه میخوری؟ چه غذای پختی؟ اوه اردیک ببختی؟ یس. اردیک خوشمزه میباشه ولی غذای گیاهی. غذا بپزیم، غذای گیاهی بپز. از اینا من خیلی بیشتر دوست دارم. اینا رو تو بخور، اردک من تا اصلا دشواری نداره هیچ. من قبول دارم. حالا برو اول دوش بگیر. های من دوش گرم. بگیر. های دوش بخور. ولی با این اردک منو شگفت زده کردی ها. البته این مرغابی وحشیه نه؟ آره. خیلی عالیه. دوش بگیر. آره. فوق‌العاده. مرا یاد روز غروب دمه میکشه که چشم جب دختمه، به خدا تی دست خورانه دیگه تیت حرف مره بسختمه، تیت حرف مره بسختمه که بگفته بی مره ناز مره غمز مره سیهی تر نخوام بلایی تر نخوام سیهی تر نخوام بلایی تر نخوام نما خسته نیزور مگه بی دل عاشق نبه مجبور مگه نما خسته نیزور مگه بی دل عاشق نبه مجبور مگه امی کوچه دختران می سایر عشق میده کشنه می واسه کرب آب آتش زنده بس بده چی کره بگم که من میپره مار جگر گوشه من ناز بدشتیم ایران پسرم اگه ناز بازی ببه بیشتر از تو ناز داره اگه ناز بازی ببه بیشتر از تو ناز داره کاشکی او روز نگفته بیشتر ناز نره بله اخ چی بگم میعادیله همش خطر خیره اخ چی بگم میعادیله همش تره خیره شب و روز خوبی داشته باشید. کلا تمام این ماجراها فدای نگاه شما. تمام این کارها رو من انجام میدم که چند دقیقه شما دلتون شاد بشه، شادتر از اون چیزی که هست بشه، سرگرم بشید و خوشحال زندگی کنید. منو ببینید یا نبینید کلا شاد زندگی کنید. با شادی هیچی رو از دست نمیدید.